درود دوستای عزیز، خوش آمدید به چینل ما. امیدوارم که جور و سلامت باشین. محمدی هستم. امروز با یک غذای اصیل و شناخته شده افغانی که این غذای ملی افغانستان است و خیلی خوشمزه و لذیذ می باشد به نام قابلی پلو. خب برای پختن قابلی ما چی نیاز داریم؟ برنج سیلای پاکستانی 1 کیلو، البته ما ترک کردیم قبلا 1 ساعت پیش. گوشت ماهیچه گوساله یا ماهیچه گوسفند باشه. گوشت باید گوشتا باید ماهیچه باشه، مقبول در میره. این هم 1 کیلو. پیاز 2 دانه، زردک 2 دانه. البته زردک باید رنگ روشن باشه، خب متاسفانه پیدا نشد. این کمک سرخ است، فرق نمیکنه. کشمش 1 گلاس یا 1 کپ، 1 پیمانه. نمک به تعداد مورد نیاز دیگه. 4 مساله برنج، 1 قاشق غذاخوری. بادام 5 قاشق غذاخوری، هم البته خلال شدگی است، پوست شدگی است. پسته 3 قاشق غذاخوری. بوره 4 قاشق غذاخوری. سیر 5 غوزه. روغن به مقدار لازم. خب دوستا، حالا میخوایم که خلال رو درست کنیم. خود قابلی است دیگه. دوستا ایل چای اگر باشه خوبه که کلی خلال پرده که بویکش خوب شود. دوستان این خلال ما نرم شده دیگه، آماده است. آتیشش خاموش شد. خب دوستای عزیز، یعنی گوشت یخنی ما پخته شده. یخنی رو میکشیم، برزو یخنی رو برای چربه و برنج است. حالا هم ما جوش کنه برنج به خیر میکنیم. دوستان برنج ما اینم پخته شده دیگه، کاری چراسان. دوستا زیر دیگه چرب کردیم که نچسبه.
برنج چپا میکنیم. این آب گوشت است، آب یخنی. کمی آب برنج هم میندازیم یا آب جوش، چون این آب یخنی کم. مساله هم سر چربه آب برنج میندازیم که خوب گرد شود. مقدار نمک هم میندازیم چون نمکش کمتر بود. شوال چربه آب برنج هم میندازیم. یه دوستا شکاف میکنیم که بخارش باز برای این ملافه رو بندازیم که عرق نکنه. دوستا آتیش رو چالان میکنیم تا که بخار از این برآمده. بخارش که برآمد باز آتیش خیلی کم نکنیم، به مدت نیم ساعت دم میشه.